جان ده برای آفرین. دوستای نازنین سلام، صبحشون بخیر. چطور هستین؟ جانشون جوره بخیرین، سلامتین و قدایشون خوشه. دوستا خوشندین در این روزنه برنامه ازمو همید که بینین ده این مو هم دیده چری فار مجب چریه دوستا، جایشون خالی. هواش ناصیر که چک ده دیوار خیلی خراب نشود داد دیگه. بعد از این حال کسته اینجا هم هوا خوبه فعلا، خدا رو شکر. خوب باریش کده دوستا، بوری چقم چری چقم شده. سلام آقای جور بخیر دیگه. قد از مو بیننده باشین دوستای نازنین که بوری چری رسیده نرسیده. دوستان مو ماجیش مو مختی خود رو جایش مو خالی واقعا رسته. چری خیلی خوبشم رسته دوستان. مو دو دفعه دیگه ما یک دفعه ما دیگه شلوغ بود، از اونجا نه ویدیو گرفتم شد نه دیگه. به حد شلوغ بود ویش که بود. 2 ساعت وقتی داد در اونجا باشی بازیش رو نگفته که چند ساعت باشین یا نباشین. به به دوستا خیلی خوبشم رسیده. این خواهی نماتم دوستای نازنین. اینی که است ایشی یک رقم چری بیرسم. این رقم مثلا چری زرده، این مزهش خیلی قشنگه. این رسیده تقریبا یالش ده دیگه. خوشمزه جان. تو خواهم شورده بالایت برونیش بخته خوب شه. خوشمزه امیدهایش خوب شه. خوب شه رسیده. سطل پرک ده مهران سکو های ما سطل قیدشونو مانگ. سکارنی چریم چینی های ما سطل قیدشون قچری چین دوند. این شاتور پیش بله انزین بشینین خوب شه. دوستا تا لازم باریش هم کدام متشوشته چری نیشغه خاک ماکش رفته. این سطل مهران آورده که باید چوز ما وینشونه ما هلپ کن. اینال ما مهناز قد بابایش کمک ننون، مهران رو کمک نون که سطل از این پوش نداستا مستر بابایش از مهناز وینشونی. با دستا جایشون خالی واقعا عجب چریه. کار نکنه خدا گفتید Fatır kınşor bir tabi ninda çık içinde. Sen içinde. O kapım içinde. Benim içinde. Mak komak kida. Komak kida. Hayır makinenince. خدایا خیر دیگه. دیلی آور خیلی دباردوی دیگه میت کیوش باریش کرده دوستا دیگه کم کم باش که چیز کار میشه دیگه. خیلی آور مات خیلی باریش مات. خدا رحم کنه.
چیز کار نه؟ باریش مخوام چیز کار داریم در مراد باریش کرد باریش سکوا دود بال میشه دیگه چنگ که دوده دیگه خیلی است هوا خیلی قشنگ شده همه طرف ور بیدر اینیش که آلش ده دوستا دیگه بلده دفعه بعد انشاءالله میرسه دوستا ناگفتنم نار کس که آدرس از این چیری فارم در کارش بودک پس کومنت که نما بلدهشی آدرس رایی منم بخیره دوستا میتب که بیننده اینون منجا بسته فارمه دیگه نمفهم میاش فارمای کشتنده دیگه می شاید که است پالک مالک چیزا کشت که ده خبر ندارم دقیق ولی متر از دور اتس میزدم لنجی فارمه بسته چیری فارمه نمفهم استروبری فارمه تمام چیز دم اینجا است دیگه خیلی میت قشنگ ویوی قشنگ داره دوستای نازنین میت که بیننده این مدعی فارم شید دوستای نازنین نیم کیتا فارم دیگه رزانیه نه امی سه دانه لنج را رسنده نفر به حد زیاده مدری لنجی یک نفر دایش نیه دی لنج که موی دوستا
اینه دوستا ده خوبشی باریش برده چریا جلو بله خوبشی آوه اینه دوستای نازنین می هوا باورش میدم پیشتر چیز رقم باریش بود رقم شرپس باریش بود دیال نیت روای خوب شده جای شما خالی دیگه چریام دیگه به حد خوب شده که جلس میزنه موتور بالشتن نمیتونست کاره تمو جای کتک دار خوردن نتونه دیگه یش دیگه جان جان چیز خلطانی ها مهران جانی مهدی مهران جان بلده بیننده سکو دوستای نیش کمبار است ولی خیلی خوب خوب کتا کتا قشنگ قشنگ اینه اینه آفرین اونو رجوانش بچینو همین خوب درخت روی زارت هست چقای؟ شخص برسته تنسته؟ مهران جان کجایی؟ چیز کار نی؟ شخص برسته؟ سال کو؟ موسط قید خوشمزه؟ آیان موری شخصی؟ آیان موری ده شخصی؟ ده شخص موری؟ کرالای بلو مهدی مهران را دزنی بلو آیان جانیر چیز کی ده؟ آیان جانیر چیز کی ده؟ اینه دوستا مو دیگه 7 کیلو یک گرفته 5 کیلو یک دیگه هنیش انجیر دوستای نازنین دیگه انجیر ماشاءالله دیگه یک رقم خوب شی کتک انجیره که باشت فصل ازیش که میشه دیگه اینه دوستای عزیز موزونجی بورشتی بخیره دیگه رایشته که بوری تا گو جای گو پارک بلده زاستوم که بازی باشد دیگه نانم بخوری جای شمو خالی امروز خیلی بلده از مو خوش گذشت دوستای نازنین جای شمو خالی دیگه همینال رایشته که بوری نان را بخوری بعد از او خانه بری هوای بهاریه دیگه دوستای یک لحظه ابری یک لحظه آفتابی یک لحظه بارانی اون تا خوش گذشت که خیلی هوای خوبشی بود دوستای خوبی نازنین بایم که از مون نان خندیده چپس بخوریم اما تو خوشمزه دست به آیان جان درد نکنه دیگه نمیته چای خوش رنگ دیگه چای زعفرانی دیگه چای پرتنک دادم سوق نش نقص چای زعفران دم که دیر میخدنزی دیگه جایش مخالی دوستای نازنین اگه مخوریم که بایم که از مو بخوریم می ساده مدلیس با صفا
خود دوستای نازنین تشکر که تا این لحظه قد از مو بودین. اگه ویدیو خوش مماد لایک و سابسکرایب شیر قد دوستای فراموش نکین. تا ویدیوی بعدی خداحافظ. خدا یارو نگهدار شم دوستای نازنین.